میخوام یه عکسی تو گالریم نشون بقیه بدم. هی باید گوشیمو دست به دست بکنم، گوشیمو بدم به این ببینه، دوباره ببرم اونور، دوباره ببرم اینور، و یا حتی صفحه نمایش گوشیم کوچیکه. یا این که میخوای یه فیلمی چیزی خودت ببینی یا تو جمع دوستاتی صفحه گوشیت کوچیکه، حتما باید بندازی رو تلویزیون. حالا کلی دردسر داری، چجوری من اینو رو تلویزیون بندازم؟ فلشم کجاست؟ کامپیوترم کجاست؟ 2 ساعت بریزی اینا طول میکشه، اعصاب خوردی همش داره. یا حتی اگه بخوای بازی بکنی، میخوای صفحه گوشیت بزرگ باشه بندازی روی تلویزیون، اون وقت باید چیکار بکنی؟ خب مشخصه باید گوشیتو وصل بکنی به تلویزیون، یا از طریق این کابلا یا دانگلا. اینو کامل قراره واسه توضیح بدیم توی ویدیوی امروز. بزن بریم. سلام با آلفا تکیای عزیز، من امیرم. منم مجید. خیلی خوش اومدید به مرز 900 تایی آلفا تک. اگه جدید هستید توی کانال حتما گزینه سابسکرایب رو بزنید و این ویدیو رو مثل همیشه لایکش بکنید. بازم مثل از تک تک حمایتاتون نیازمند حمایت بیشتر شما هستیم. کمیته امداد. همونجور که دیدید بزرگترین مشکل اینه که آقا ما میخوایم گوشیمون رو به تلویزیون وصل بکنیم. جدیداً این قابلیت اومده، شما میتونید از طریق چندین راه گوشیتون رو به تلویزیون وصل بکنید، لذتشو ببرید. دیگه نخوای هی گوشیتو بدی دست این و اون، یا مثلا آقا خواستی فیلمی چیزی ببینی نخوای 2 ساعت وصل بکنی به لپتاپ و نمیدونم OTG بزنی و بعدش بریزی و باید ریخته بشه نشه و دوباره فلشتو بزنی اونجا، بعد بگی وای فلشم گم شده. هزار تا دردسر دیگه. امروز اومدیم این راهها رو براتون کامل مشخص بکنیم، بگیم شما از چه طریقایی میتونید گوشیتون رو به تلویزیون وصل بکنید. اولین و تنها راهی که هست و دیگه از همون اولم اومد اینه که آقا شما وقتی تلویزیونتون هوشمند باشه، یعنی چی؟ یعنی این قابلیت رو داشته باشه که خودش به گوشی وصل بشه، شما دیگه نگران هیچ چیز دیگه‌ای نیستید. گوشیتون باید ساپورت بکنه که اکثرا 90% گوشی‌ها این قابلیت رو دارن. دیگه برمیگرده به تلویزیونتون. البته من دیدم که یه سریا تلویزیونشون این دانگل و این به قول گفتنه چی بهش میگن، اینش سوخته که داخل خود برده تلویزیون میره، آره دیگه نمیتونن وصل بشن. ولی همونجور که گفتم شما از طریق یه نرم افزار که روی همه گوشی‌ها نصب هست، یا اگر قدیمی تر باشه نرم افزار مخصوص خود اون تلویزیون رو نصب می‌کنید. هیچ راهی هم نداره، هیچ چیز خاصی هم نداره. شما میری داخل اینترنت سرچ می‌کنید طریقه وصل شدن به فلان تلویزیون از طریق فلان نرم افزار، راحت براتون میاره، میزنید وصل میشید. ولی خب این وسط یه سری مشکلاتی هست. از ایرادات این روش بخوام واسهتون بگم اینه که شما حتما مجبوری هم تلویزیون و هم گوشی رو به یک شبکه وای فای متصل بکنی که آدرس آی پی هاشون حساب نمیشه. آره این روششه. حالا ایرادی که توی این موضوع هست چیه؟ اینه که شما اگر از قند شکن استفاده میکنی، حین این که شما قند شکنتو وصل بکنی آی پی تغییر میکنه و دیسکانکت میشی. یعنی توی این روشی که الان مجید گفت و از طریق خود تیوی ها باشه، این مشکل تغییر آی پی رو داری. و مشکل بعدی که هست اینه که ممکنه تأخیر هم داشته باشی و این تأخیر به خاطر ورژن اون چیپ وای فای خود گوشی و دانگل اون چیزه و خود همون دانگل کس خود تیویه که اگه ورژنشون پایین باشه باعث همین تأخیر میشه که کاملا طبیعی. اما بزرگترین نقطه قوت این روش اینه که سیمی در کار نیست و هر جا خاصی میتونی گوشی رو ببری رو موب بشینی نگاه بکنی و راحت باشی. الان جدیدن همین چیزی که امیر گفت اون مشکل سیمه هست. خب ولی به چه قیمتی، به چه صورتی؟ ببینید شما وقتی میخوای گوشیتو وصل بکنی، اگر این قابلیت رو داشته باشه تلویزیونتون که خب هیچ، و گوشیتون هم ساپورت بکنه که خب هیچ، ما اینا حرفی در موردش نداره. یه گزینه دیگه شما دارید، البته 2 تا گزینه میشه گفت. یکی این که شما از طریق دانگلایی که جدید اومده و قیمت خیلی بالایی هم داره بخری و استفاده بکنی. حالا این دانگله یه مشکلی داره. اول از اون که قیمتشون بالاست، دوم از اون غیر از قیمت بالا احتمال سوختنشون خیلی زیاده. چرا؟ چون این به برق نیاز داره. خب برقش از تلویزیون میگیره. حالا چرا میگم میسوزه؟ چون معمولا تلویزیونایی که هوشمندن قیمت پایینی دارن، برند چی بهش میگن، برند خوبی نیستن. مثلا میگم آقا سونی و سامسونگ نیستن، این قابلیت رو هنوز براشون شناسایی نشده که آقا یه آمپر درست حسابی برسونن به این دانگل که برق میخواد. برای همین ممکنه بسوزه و حواستون هم باید باشه دیگه تلویزیونتون کیفیتش خوب باشه که این اتفاق براش نیفته. ولی این وسط یه راه حل خیلی ساده، خیلی منطقی و خیلی ارزون وجود داره. اونم چیه؟ از طریق کابلایی که جدیدن اومده و دیگه باید اینو به خودت بمالی که آقا
اشکال نداره، حالا از طریق کابل وصل میشن. کابلش هم در ضمن کوتاه نیست که شما بخواید مشکلی داشته باشید که اینجوری بری بچسبی به تلویزیون، خب من این فیلمو بذارم اون فیلمو بذارم. نه، حداقل 2 متر رو فاصله و متراژش هست این کابلا و شما خیلی راحت میتونی بهش وصل بشی. از چه طریقی؟ هیچ، میزنی به گوشی، میزنی به تلویزیون، خیلی راحت، خیلی شیک، خیلی مجلسی وصل میشی. تازهش شما میگین بچه‌ها اصلا تأخیر نداره، کیفیت خیلی خوبی هم بهتون میده و قیمت فوق العاده پایینی هم داره. حالا امیر این کابلایی که ما میگیم این همه دارین تعریف میکنید چیه؟ کجاست؟ از کجا اومده؟ چه جوریه؟ کابلایی که بگیریمشون، کابلایی که واسهتون توضیح دادیم ما چند نمونهشو اینجا آوردیم، هم آیفونیش هم تایپ سیش. ببینید کابلاش کلا به 2 دسته تقسیم میشه. یکیشون باید حتما گوشیتون ساپورت دیسپلی داشته باشه که این مخصوص گوشی‌های پرچم داره که این نوع کاب ساپورت میکنه. پرچم دارم مثلا دیگه شیائومی 14 اولترا و S24 و S23 و آیفون 15 گوشی گرونه. آره گوشی گرونایی که به ما نمیخوره اینا فقط ساپورت میکنه که این هم نمونهشه و از شرکت گرین لاینه. دسته دوم میشن کابل‌های MHL که مخفف موبایل های اسپید دیفینیشن فلان فلانه. آره پرستیوی شده که مخففش میشه MHL که اینو اکثر گوشی‌ها ساپورت میکنن. مثلا دیگه ببینید این قابلیت اومد همزمان با زمانی که گوشی‌ها دیگه OTG ساپورت میکردن و اینا و قابلیتیه که اکثر گوشی‌ها دارن که میشن این دسته کابلایی که ما الان فقط برای آیفونشو اینجا واسهتون آوردیم. دانگل هم نداشتیم که واسهتون بیاریم و نگین میخواین اینا رو معرفی بکنین، دانگل موجود نداشتیم چون واقعا خوبش نبوده بچه‌ها که و قیمتش هم برام خیلی مهمه. دقیقاً. و این که شما معمولاً باید از این دسته کابلا استفاده بکنید. اگه گوشیتون پرچم داره که برید سمت اون دسته کابل ها. و کابل های MHL فیزیکشون به چه صورته؟ فیزیک کابل های MHL به این صورته که شما یک کانکتور HDMI داری، یک کانکتور USB داری و یک کانکتوری که میخوره به گوشی. کاراییشون چیه؟ اونی که میخوره به گوشی که انتقال تصویر رو انجام میده و میرسونه به کانکتور HDMI که عملیات انتقال تصویر رو روی پورت HDMI واسهتون انجام میده. این USB شاید سوال باشه واسهتون چیه؟ این USB دقیقاً نکته مثبت و نقطه قوت بسیار جذابیه که نسبت به دانگلا هست و مجید واسهتون کامل توضیح داد. برقش رو واسهتون تامین میکنه. دیگه خیلی خیلی کمتر نگران سوختن این کابل هستید. هم میتونید بزنید به یه آداپتور 2 آمپری معمولی بزنید به برق و هم میتونید بزنید به خود تلویزیون که به صورت مجزا برقو انتقال بده و کارایشو انجام بده. حالا من میخوام یه بحثی بکنم که امین الان دوباره این رگ غیرتش میاد بالا و راجع به اپل میخواد صحبت بکنیم. اینم اینه که آقا شما غیر از اون گوشی‌های پرچمدار خب گوشی‌های آیفون رو در نظر بگیر. خب کسایی که گوشی‌های آیفون دارن حالا هر مدلی، حالا منظورم هر مدلی نه دیگه، مثلا میگه آقا من یه دونه فورست دارم میشه واسه اول از اون دمت گرم که هنوز فورست رو نگه داشتی، دمت گرم که کابل شارژرش سالمه چون خارش خیلی حساس بوده خیلی چیز بود، بازم دمت گرم همون استفاده کن، اصلا تو تاج سر مای. منظورم گوشی که مثلا حداقل 8 به بعد X به بعد. خب اینا اینجا مشخص میشه فرق یه گوشی و اون قیمت و اون هزینه‌ای که براش میکنی. آقا شما هر کسی که آیفون داره به راحتی اصلا دیگه نیاز به این نداره که آقا بخواد فکر بکنه خب حالا به نظرت گوشی من پرچم داره ساپورت میکنه ساپورت نمیکنه، اصلا دیگه نگران این جور چیزا نیستی. این کابل از برند خیلی خیلی خوب پرودو فقط 2 تا سیم داره، 2 تا سر داره، یه سر لایتنینگ داره یه سر HDMI داره. شما اون سر لایتنینگ رو راحت وصل میکنی به گوشی و اون HDMI هم راحت وصل میکنی به HDMI تلویزیونتون و بدون اینکه بخوای حالا بگی خب حالا ساپورت میکنه نمیکنه این جور چیزا، خیلی راحت گوشی تو وصل میکنی و با یه کیفیت خیلی خوب حداقل 1080 شما میتونی صفحه گوشی تو عکس و فیلم تو بریزی روی تلویزیون. و اینجاست که امیر اینجوری میکنه و رگ غیرتش میذاره میگه که آقا آیفون نمیدونم فلانه و بیساره و با من سهامدارشه اینجور چیزا. حالا این که شما این کابلا رو بخوای از کجا تهیه کنی، امیر گفت حالا من بازم میگم و سرتون رو درد نمیارم سری میگم، داخل دیسکریپشن لینک سایتمون هست یا از طریق خود دایرکت این اینستاگرام میتونید بهمون پیام بدید، مثلا بگید آقا من این کابل رو میخوام، مدل گوشیم فلانه، اینجوریه، تلویزیونمون شکلیه، اون شکلیه، ما راهنماییتون میکنیم. حتی اگر موجود هم نداشتیم میگیم آقا بهترین خرید برای شما این نوع جنسه، این شکلیه، اونو بخری، اصلا نه و خود تلویزیونت همچین قابلیتی داشته باشه و تو
نمیدونی. برای همین خیلی راحت میتونی یا برام اینجا کامنت بکنی یا داخل سایت بری اونجا با ما در ارتباط باشی یا محصولشو بخری اگه خودت میدونی که مطمئنی همچین چیزی رو داری، یا داخل دایرکت اینستاگرام در خدمتتون هستیم بچه‌ها. پس این ویدیو رو لایک کنید، چنل رو حتما ساب داشته باشید، زنگوله هم بزنید که اولین باشین که توی روز اولین نفرا باشین ویدیو ما رو میبینین. خیلی دوستتون داریم، خیلی عاشقتونیم. بازم مرسی از حمایتتون. سعی کنید که این ویدیو رو بفرستی برای دوستاتون، چون حداقل 99.99999% مردم دوست دارن که گوشیشون رو به تلویزیون وصل بکنن. دیگه خب بالاخره تکنولوژی و نمیتونیم هم عقب باشیم. واقعا هم راحته دیگه. من خودم به شخصه هر وقت خواستم فیلم ببینم بس می‌کردم به لپتاپ، فیلمو میریختم، بعد میزدم به اون، بعد میزدم تازه بعضی وقتا با اوتیجی هم نمیشد چون تلویزیونمون ساپورت نمیکرد، دوباره میزدم به اون، بعد میزدم، بعد وقت فلش هم گم شد. اصلا کلی درد واسه کسایی که موبایل گیمرن هم خیلی به درد میخوره. با گیم هم خیلی حال میده. چیزی 6.5 اینچو بکنید 65 بشین قشنگ اشغال. خلاصه که عاشقتونیم، دوستتون داریم. حرفی سخنی هیچ حرفی نمیمونه. اگه شما حرفی داشتید تو کامنت ها بذارید. عاشقتونیم بچه‌ها، دوستتون داریم. خدا نگهدار.